انا سوال دوم همین است که یک نیم سال پیش ما یک برادر خطی عهد بسته بودیم. مثال وای گفت که مرا مبلغ ده، من تجارت میکشم در مسکو و من مبلغ دادم انا تجارت شد. مثال همین خبرت که در گوار که مزاربه است، فایدهش دو تقسیم. تا حاضر مثال وای مرا یگان سوم فایده نداد. از کی که وای ما زنگ میزنم میگه این خشود انا خشود. یا دو بار خودم رفتم مثال در جای سعودو نیست دیگه کس مونده. مثال همین را چی کنم برام همین را قطع کنم و مستوم ما بگیرم یا که انا میخواستم ای شما یا وای فهم. عقد مزاربه اصلا باید این خیلی که از آدم مبلغ گذار پول، از آدم کارگر کار، فایده حالا ما اتفاقا طبق اتفاقی که کردن 50 به 50 40 به 60 90 به 10 چه خیلی که شرطنامه داشته باشه. ضرر اصلا باید بر ذمه مبلغ گذار باشد و نه به 50 به 50 که با وقتی پول گیرنده تاجرها 50 به 50 ضررش هم میگن یا ضررش عموما ذکر نمیکنن. وقتی که تا پول گرفتن گویا همین خیلی معلومات میتین که این سودا فقط فایده میبرد خلاص. بعد پول گرفتن بعد انا خیلی کارا بسیار میشه. بنابراین باید این چیزا عقد داشته باشد، یعنی یک کاتب نویسد، دو شاهد امضا کند، همین خیلی عقدی شرعی باشد. بعد یعنی میبینید و میخورید میگوید که برای چی معلومات نیست تا امروز. یعنی باید هر ماه اچات هست که همین قدر سودا کردیم، همین قدر فایده شد، همین قدر سودا نشد. مثلا اگر همین خیلی سرکشی کند بله اون با شرط ها وفا نکرد، همین بندها باید در همون شرطنامه باشد. در صورتی فلان کار را نکردم سودا قطع میشد، عقد بسته میشد، مبلغی یعنی داده شده برگردانیده میشد. همین خیلی شرط ها، هر چیزی که در همون شرطنامه است به همون عمل میکنید. همین یکی کارهای خطای تاجرهای ما همین که در وقت مضاربه یا اینکه دادن پول فقط دهانی میدهند، انا بعد دو دوست از همدیگر جدا میشد، دشمن میشن، بعد بسیار کارهای ناخوب میکنن. بنابراین سبب اساسش در ابتدا به شریعت عمل نکردند. بنابراین میتونید اون آدم رو واخورید، بین خودتون حل کنید. مادامی که به وعده ها وفا نکرد، یعنی عقد که شکست، در این صورت میتونید مالتون رو برگردانید. این هم با مسئله قضا و برمیگرده. این باید تا طرفی دویون نباشد، گوش کرده نمیشد اصلش. بله.